سلام بچه ها، چطورین؟ حالتون خوبه؟ خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه. امروز میخوام راجع به یه موضوعی حرف بزنم که خودم فکر میکنم شاید خیلی مفید باشه برای آدمایی که به مهاجرت فکر کردن ولی هنوز هیچ قدمی در راستاش بر نداشتن. معمولاً این گروه، حالا شاید شما هم یکی از اونا باشین، اینجوریان که به مهاجرت فکر کردن ولی ته دلشون یه نگرانی هست. مثلا با خودشون میگن اگه نرم عقب میمونم از بقیه، ولی از اون ور یه صدای دیگه ای ممکنه توشون بگه که اگه برم و همه چی خراب شه چی. این دوگانگی توی ذهن و فکرشون هست و به نظر من این طبیعیه و فکر میکنم هر کسی که تا حالا مهاجرت کرده حتما تو این دوگانگی قرار گرفته و در واقع یه چیزی که باعث میشه خیلی یا هیچ وقت مهاجرت نکنن این ترس از ندونستنه، ترس از این آینده نامعلومه. گاهی وقتا ما یه چیزی که دردناکه و دوستش نداریم ولی میدونیم چجوریه ترجیح میدیم به یه چیزی که ناشناخته است ولی میتونه خوب یا بد باشه. و من فکر میکنم برای کنار اومدن با این ترس شاید بهترین روش یادگیری بیشتر یا دنبال این که بفهمیم واقعاً اون چیز ندونسته چیه. یعنی میدونی یه واقعیتی بهش بدیم که آدم ذهنش بتونه فکر کنه و بتونه تصمیم بگیره و قدم‌های بعدیشو برداره. کلا آره دیگه میخوام راجع به این موضوع حرف بزنم. حالا تو بخش اول میخوام بگم که حالا چه ترسایی رایجه برای آدمایی که به مهاجرت فکر میکنن. فکر میکنم یکی از بزرگترین ترسا اینه که اگه تنها بمونم چی میشه، و این خیلی برای آدمایی که تنهایی دارن مهاجرت میکنن خیلی بزرگتره این ترس. یه ذره شاید کمتر باشه برای مثلا آدمایی که زوجی میرن یا مثلا یه گروه دوستی هن که میرن و یعنی میدونن که آدمای دیگه کنارشونه. این یکیه. ترس دیگه اینه که مثلا حالا اگه درسی میری یا چی، یا مثلا حالا چه میدونم گرین کارت یا هر مدل دیگه ای که داری میری مطمئن نیستی که کار پیدا کنی یا نه. اونم میتونه یکی از ترسایی باشه که باهاش مواجه میشی. بعدی اینه که مثلا آدم ممکن نگران باشه که پس هزینه ها بر نیاد و اون یه چیزی باشه برای اینکه مانع این باشه که بتونی قدم بعدی رو برداری. بعدی اینه که مثلا چه میدونم حس تعلق به اونجا و شما بالاخره آدم تو کشور خودش مثلا همه چی آشناس، هم اونجا به دنیا اومده و بزرگ شده، همه چی رو میشناسه، ولی این که مثلا آیا بری جایی بعدی بتونی اینجا بهش تعلق داشته باشی چجوریه. و بعدی هم این که اگه که مثلا بری و مثلا فکر کنی که نتونستی، بعضی آدم ها قبل از رفتن حتی به این فکر میکنن که شاید نتونم و شکست بخورم و اون وقت بقیه راجبم چی فکر میکنم. من به نظرم همه اینا سوالای مهمیه و یه جورایی نرفتن دنبال این که آشناتر شیم با اینکه چی در انتظارمونه فردای مهاجرت باعث میشه که اینا ترسا به صورت یه سری سناریوهای منفی تو ذهنمون بمونه و چیز کنه بیشتر. حالا اینجا یه اصطلاحی دارن بهش میگن analysis paralysis، یعنی شما میمونی و هی همجوری داری سعی میکنی سناریو برای خودت بچینی ولی هیچ نوع تصمیم گیری نمیتونی راجبش بکنی. حالا یه ذره بذارین راجب این بگم که حالا واقعا بعد مهاجرت چی تو انتظارتونه. این حالا من یه ذره اینا رو دارم از تجربیات خودم میگم و حالا با یه کشور خاص، ولی فکر میکنم یه سری چیزاش واقعا برای همه شبیه همه و میتونین روش مثلا چیز کنین، ولی توصیه میکنم ویدیوهای آدمای دیگرم ببینید، آدمایی که به جاهای مختلف مهاجرت کردن، مخصوصا اگه که مسیرتون یا جایی که دارین میرین شبیه اون آدم هست. چیز اولش شاید اون چند تا ماه اول باشه که در واقع سخت‌ترین قسمت مهاجرتتون خواهد بود. حالا دلیل سختیش هم شاید واقعا اینه که خیلی چیزا جدیده و
مثلا اصولا ذهن آدم خیلی کارها، خیلی چیزها رو که میکنه برای اینکه انرژیشو حفظ کنه روتین و این چیزا به وجود میاره که در واقع انرژی کمتری مصرف کنه. بعد شما وقتی یه جای جدید میرین، این خب همه چی جدید میشه دیگه، حتی از یه چیز ساده مثل چه میدونم کامیوت یا مثلا رفتن سر دانشگاه یا کار و اینا، همه این محیطا جدید میشه، شهر جدید میشه، آدمای اطراف جدید میشن، زبون بالاخره، حالا حتی اگه اون زبونم بلد باشین، اون زبونم به این اندازه که اطرافتون نشنیدین، همه چی جدیده و این باعث میشه که یه ذره انرژیتون گرفته بشه، چون دارین سعی میکنین با همه چی عادت کنین. من فکر میکنم این برهه زمانی عادت کردن، اون چند ماه اول و اینا، چند ماه که به نظر خودم یه چیزی بین 3 تا 6 ماه این تغییر میکنه. یعنی بعد شما بعد 3 تا 6 ماه دیگه این حسه رو نخواهین داشت. در نتیجه واقعا اگه بدونین قبلش که اوکی من قراره که این چند ماه اول رو با عادت کردن و با دیل کردن با چیزهای جدید بگذرونم، شاید باعث میشه ذهنتون یه آرامشی بگیره که اوکی لگه این توی شرایط بدم، ولی این قرار نیست برای همیشه باشه، قراره که درست شه و بعد به این سختی حداقل نخواهد بود. بعد این یه مورد. دومی احساس غربت و یه جوری دوری و بی‌هویتی ممکنه بیاد سراغ آدم. من فکر میکنم حالا یه سری کارا میشه براش کرد. اگه آدمای سوشالی باشین که با بقیه حرف میزنین و اینا، شاید این یه ذره براتون راحت تر باشه. حالا یه سری توصیه ها دارم. پیشنهادم اینه که حتما با خانواده با یه روتین مشخصی حرف بزنین. حالا نه هر روز لطفاً، چون احساس میکنم اگه اونجوری تیز کنین شاید خیلی طول بکشه که عادت کنین با محیط جدیدتون، چون دائم دارین برمیگردین به چه میدونم کشورتون، فکر میکنین به داخل فکر میکنین و اینا. ولی احساس میکنم مثلا چه میدونم هر یه هفته 2 هفته یه بار تماس با خانواده‌تون، تماس هم سعی کنین تصویری باشه، اون حس این که همه چی هنوز نرماله، اونا هنوز اونجان، یه جوری اون فکر میکنم اون حس غربت رو میگیره. ولی پیشنهاد دومم اینه که برای اون چند ماه اول شاید خیلی مثلا آهنگ ایرانی گوش ندین اگه عادت دارین به گوش دادنش، خیلی اون چیزای قبلیتون رو گوش ندین، حالا مثلا آهنگای دیگه هم که گوش میدادین، چیزایی که باعث باهاشون خاطره دارین توی محیط کشورتون، اونا رو هم حذف کنین. لازم نیست برای تا ابد باشه، ولی پیشنهادم اینه که تو اون چند ماه اول این کارا رو نکنین، چون احساس میکنم honestly، یعنی راستشو بخوام بگم، احساس میکنم مهاجرت یه جوری مثل یه بریکاپ یا جدا شدن، حالا به جای فرد از کشور خودت باشه و بهترین راهی که مثلا میگن باید از چه میدونم جدا شدن باش کنار بیای اینه که اینقدر یاد خاطرات نیفتی، چون اصلا ذهن آدم خیلی عادت داره داستان بسازه. یعنی مثلا شما یه زندگی دارین، فکر کنین به دنیا میان، میرین جلو، کار میکنین، دانشگاه میرین، بعد whatever، بعد آخرش مثلا ذهن شما چه کار میکنه؟ میاد یه استوری، داستانی میسازه که اوکی الان من اینم، هویتم اینه، داره این اتفاق. هرچی بتونین یه ذره این داستان سازی ها رو نکنین راجع به گذشتتون تو ایران و توی هویتتون و اینا، اون چند ماه اول رو به نظرم براتون راحت تر میکنه. در نتیجه فکر میکنم چیزهایی که حالا میتونه غذا باشه، میتونه حرف زدن به زبون مادریتون زیاد باشه، میتونه گوش دادن به موسیقی و اینایی که آشنایی باشون، اینا رو بذارین کنار برای یه مدتی، بذارین که یه جورایی تماماً و همه جانبه با محیط قاطی شین. این خیلی کمک، ممکنه یه ذره اولش سخت باشه ولی خیلی کمک میکنه که یه ذره زودتر، یعنی اون باز زمانی سخته رو کمتر کنین. آره دیگه بعدی رو اگه بخوام بگم، چیز آیتم بعدی
اینه که کلن حتی اگه قرار اتفاقای سخت باشه که باهاش قرار باشه روبروشین اون اوایل، دونستن این که اون اتفاقات چیان، اون کارها چیان، اون سختی ها چیان کمک میکنه که راحت تر باهاشون کنار بیاین. مثلا حالا اینو میخوام یه مثالی راجع به چیز بزنم. اینجا اصلا دکترها این مدلی هن که میان مثلا اگه قرار شما یه عمل جراحی داشته باشین، یه چه میدونم حالا هر چیزی داشته باشین، دکتر میاد همه چی رو براتون توضیح میده. مثلا میاد میگه من میخوام این کارو بکنم، اون کارو بکنم، اون کارو بکنم. بعد حالا نه اینکه حالا شما که پزشکی نمیدونین و حالا چیز خاصی نیست، یعنی کاری که نمیتونین راجبش بکنین، ولی همین دونستنه اینه که یه جورایی استرستون کنترل میشه. یعنی مثلا عین همون شرایط بعده که باید باهاش کنار بیاین، چیزی که میدونینه. احساس میکنم اگه که برین راجع به این همین روزای اول و اینا بخونین، که بدونین مثلا باید، خود منم یه ویدیو دارم راجع به روزای اول که از سوار هواپیما شدن نشستن توی فرودگاه گفتم تا این که مثلا چجوری باید بری سیم کارت بگیری، چجوری با چه میدونم کارهای اولیه مهاجرت تو انجام بدی، دانشگاه ثبت نام کنی، خونه بگیری. از این ویدیوها سعی کنین یه چند تا ببینین، مخصوصا برای جایی که میخواین برین بهش سفر برین. خدا رو شکر الان انقدر ایرانی‌ها همه جا هستن که من حس میکنم حتما بتونین جای یا همون جایی که میخواین برین یا جایی شبیهش و آگه آدما رفتن ببینین تجربهشون چی بوده. یه چند تا ویدیو اینجوری ببینین، به نظرم اون حس سنگینی ندونستن و اینا رو حداقل تا یه جایی جبران میکنه. و در آخرم آره دیگه، با گذشتن زمان و اینا کم کم هم خودتون رو پیدا میکنین، هم مسیرتون رو پیدا میکنین و اون احساس بیجایی و مثلا برای تنهایی خودتون، تو تنهایی خودتون بودن، اینا یه ذره عوض میشه. و فکر کنم توی ویدیوی دومم بود که همون مهاجرت اولمو داشتم توضیح میدادم، بهتون گفتم مثلا یادمه مثلا اون اولا هی مثلا همون حس که آدم حس تعلق نداره رو خیلی داشتم و اینا. بعد یعنی واقعا حس نمی‌کردم اوکی اینجا که شهر من نیست، اینجا که کشور من نیست، یعنی مثلا من هیچ چیزی ندارم یا دلم برای خونمون اینا تنگ میشد. بعد نمیدونم سر 6 ماهی اومدنم به آمریکا بود که سوار اتوبوس بودم، یادم مثلا داشتم از خونه میرفتم داونتاون که یه خریدی بکنم و همونجوری که نشسته بودم و اینا، یه لحظه یهو همین یه حسی اومد سمتم که نه مثلا اینجا شهر منه، یعنی منم به اینجا تعلق دارم. بهتون قول میدم هرچی این سعی کنین که کنار بیاین و این سختی‌های اولش رو خیلی برای خودتون بزرگ نکنین، این حس زودتر بهتون میرسه و باعث میشه که خیلی آرومتر و راحت‌تر با شرایط کنار بیاین. حالا در این بخشم میخوام یه ذره راجع به این که چجوری آماده تر بشین برای مهاجرت بگم. مرحله اولیش اینه که تا میتونین اطلاعات جمع کنین. نه فقط مثلا اگه دارین دانشگاه میرین راجع به دانشگاه، مثلا راجع به دانشگاه اطلاعات بگیرین، راجع به اون دانشگاه به خصوصی که دارین میرین اینترنت رو سرچ کنین، ردیت، خیلی جای اپلیکیشن های مختلف هست که مردم چیزاشون رو مینویسن. الان هم که با AI یا همه این چیزا هم ترجمه راحته، حتی اگه نمیتونین کامل بفهمین و اینا، ولی برین درارین ببینید دقیقاً اون دانشگاه شهرتون چه جوریه، اون رشته خاصی که دارین توش میخواین درس بخونین، اگه حالا دارین دانشجویی میرین میگم چجوریه، مثلا استاداش چجوریه. همین دونستنه خیلی کمک میکنه. بعد مثلا مراحل ویزا گرفتن چجوریه، حالا اگه مثلا یک کشورهایی مثل آمریکا و کاناداست که باید خارج از ایران شین، برین اینا راجع به تجربه آدما بخونین. خیلی من دیدم فیلم میذارن که مثلا چه میدونم برای آمریکا میرن دبی و ترکیه و اینا، برین همه اینا رو چیز کنین بذارین که مثلا باهاش آشنا شین و اینا. فرای از این همون زندگی روزمره رو به این دراریم، مثلا چه میدونم تو اون جایی که میرین خرید کردن روزانه چجوریه، بیمه پیدا کردن چجوریه، کار پیدا کردن چجوریه. پس اطلاعات زیاد جمع کنین. بعد سعی کنین حالا فرای از همین فیلم دیدن و ریسرچ کردن و اینا با آدمای واقعی که مهاجرت کردن صحبت کنین. میتونم خیلی ها هستن هم لایو اینا میذارن، یا حتی اگه آدمای اطرافتونن یا دوستای اطرافتونن بشینین باهاشون حرف بزنید. شاید
مثلا میگم مثلا من دقیق نمیدونم مشکل هر کدوم از آدمایی که میخوان مهاجرت برن چیه. شاید یه سری چیزا کمتر براشون اهمیت داشته باشه، یه سری چیزا بیشتر اهمیت داشته باشه، ولی با یه آدم اگه حرف بزنین میتونین سوالای مخصوص خودتون رو بپرسین و حرف زدن با آدما هم یه چیزی فرقی که داره با اون چیزایی که از بیرون میبینین. گاهی وقتا مثلا آدما توی اینستاگرام و توی چه میدونم حتی ویدیوهای یوتیوب و اینا هم یه زندگی ایدئال نشون میدن، فقط از خوبیا میگن و اینا. اینم خیلی واقع بینانه نیست از نظر من. یعنی بهتره که با آدمای معمولی عادی که دارن روزمرهشون رو میگردونن، حتی پیشنهادم اینه مثلا رو یوتیوب آدمای غیر چه میگن آدمای جدیدتر شاید بهتر باشن، چون که هنوز چه میدونم عادت نکردن به این که چه جوری فیلتر کنن خودشون و هنوز به چه میدونم قسمت‌های قشنگ مهاجرت نرسیدن و شاید مثلا واقع بینانه تر بتونن براتون توضیح بدن. کلاً هم ذهنتون رو آماده کنین که به جای اینکه مثلا به فرار و به مواجه نشدن با شرایط جدید چیز کنین، بیشتر با این دید روبرو کنین که قراره که یه مسیر جدید، یه آینده جدیدی رو بسازین و اینجوری در برابر سختی‌ها یه ذره مقاوم‌تر میشین. و راستشو بخوای الان مخصوصا با این شرایط جدید کشور احساس میکنم، یعنی واقعا من فکر میکنم تجربهشو کردن و رفتن یه جای دیگه و حتی شکست خوردن و برگشتن بهتر از اینه که مثلا بمونین و تو استیصال و اینا باشین. و کلاً هم مثلا منتظر نباشی که همه چی پرفکت باشه، یعنی پولتون بی حد باشه، همه مراحل تحصیلیتون رو گذرونده باشی. مهاجرت لازم نیست پرفکت باشه، یعنی شما دارین میرین که تازه یه زندگی بسازین. خب عین یه پرنده میمونه که قراره اینجوری پرت شه از لونه بیرون، حالا باید بپره و بعد تو مواجهه با شرایط عادت کنه و یاد بگیره. پس تنها راهش اینه. حالا در آخر جمع‌بندی بخوام بکنم این که بگم آیا مهاجرت ترسناکه؟ یه جورایی هست، ولی بیشتر از این که ترسناک باشه به نظر من ناشناخته است. با شناختن بیشتر میتونی روش کنترل بهتری پیدا کنی. مهاجرت کلا یه تجربه بزرگه که هم رشد داره هم چالش داره و این که تو و در واقع تویی که تصمیمو میگیری تعیین میکنی که چه جوری باهاش روبروشی. حالا در آخر میخوام بگم که میخوام یه ذره ازتون درخواست کنم بیاین زیر ویدیو کامنت بذارین، بهم بگین که شما چی فکر میکنین. اگه تا حالا مهاجرت نکردین ولی بهش فکر میکنین، بزرگترین نگرانیتون درباره مهاجرت چیه؟ و اگرم مهاجرت کردین بیاین راجع به همون تجربیات روزای اولتون این زیر بنویسین و بگین که مثلا چی بود، یعنی با توجه به تجربیاتی که داشتین چی به نظرتون بهترین چیزی بود که اگه قبل رفتنتون میشنیدین و کمک میکرد بهتون با راحت‌تر مواجه شدن با اینا. برام بنویسین و حالا اگرم ویدیومو دوست داشتین لطفاً لایک کنین، سابسکرایب کنین، برای دوستاتون هم بفرستین. تا ویدیوی بعدی میبینمتون. خداحافظ.